سلام به همگی شما بیننده های نازنین یوتیوب چینل هنرهای دستی نیلیا. خوش آمدین به ویدیوی جدید ما و آرزو دارم که صحتمند و خوشحال باشین در هر کجایی که زندگی میکنین. در این ویدیو یک نمونه فوق العاده گراف برای خانه به شما عزیزان میدوزم. خدا کنه که تا آخر ویدیو مرا همراهی کنین و خواهش میکنم که این ویدیو را و آموزش دیزاین مقبول با دقت کامل ببینین و آخر ویدیو را هم فراموش نکنین که نمونه مکمل حتما میمانم. خب در قدم اول 3 تار بالای سوزن میگیرم و 3 تار هم فاصله است بین دوخته. خب ویدیو را موازی گرفتیم، شما خودتان هم دیده میتونین. 4 دوخت است. چهار دوخت برابر در اینجا ما دوختم. حالا میرم سر دوختای تک. خب در اینجا 3 دوختی تک دارم. این دوخته شد. حالا دوباره 4 دوختی برابر اینجا ما میدوزم. به همین روش دوستای عزیز نمونه یک کمی پیچیده است و شما میتونید با دقت ببینید که چطور دوخته میشه. خب 4 تا دوخت اینجا. خب به همین روش تکمیل میکنم این خانه را.
خانمای عزیز، ما قسمت های مهم دوخت یا نمونه مقبوله در این ویدیو دوخته ما با شما شریک ساختیم و حال چیزی که مهم است فاصله بین گل ها است که گل بعدی را ما باید از کجا شروع کنیم. گل بعدی را فاصله بین این دو گل یعنی ما 12 تار یا جای 4 دوخته ما در اینجا خالی ماندیم و گل دیگر از اینجا شروع کردیم. یعنی شما اگر هر قدر تار بالای سوزن میگیرین، 4 تار میگیرین، 3 تار میگیرین، 2 تار میگیرین، فقط جای 4 دوخته در اینجا خالی بگذارید و گل بعدی را شروع کنید. این گل بعدی هم مثل گل قبلی که ما دوخته میشه. دیزاینش یک کمی پیچیده است، بسیار آسان هم نیست. خب این هر دو گلی که ما دوختیم ببینید بسیار هم مقبول میآید و در اینجا تا این قسمت پرکاری شده. هر وقتی که این تکمیل پرکاری شد هم یک ویدیو از این ساخته حتما اپلود میکنم. خب این هم پرکاری است، پرکاریش تکمیل با رنگ سیاه میشه. یک نمونه واقعا جالب و دلچسب است برای یخن و آستین. ویدیو را لایک کنین دوستای نازنین. تا ویدیوی دیگر، خداحافظ.